اهل علم که مشغول تحقیقاتی، مشغول مهنت احترام میکنیم، ولی اگر سهم نگذاری در مبارزه با همین خطرها میان اینستیتوت تا میبندن، کتاب تا منع میکنن، ما میرم اگر انتظاری. یا که اهل ادب، شاعران، نویسندگان، کسای بسیار مقدس محترم که مشغول ایجاده، اگر همین خیلی بی‌طرف استیم میایم برافته هو از خارجه شعر ای وطن در و غریب و غریب مینویسیم. تو که دوملوها میان مسجد تا میگیرن، منبر تا میگیرن، مذهب تا از بین میبرن. یا که بگیم هنرپیشه های بی‌طرف میان تئاتر تا میبندن، هنرمندانی بی‌طرف میان اسبابای موسیقی تا میسوزن. یا که زن و دخترای بی‌طرف، این دخترایی که همچه گبز سوده، تصور کن که میآید اما گروه از خانه بر آمدن اجازت نداره دیگر. این همی دخترای کابل برای دانشگاه زور گریه میکنن و همین کار 100% شدنی است. یگان افسانه نیست، این همی از دریا و طرف شده استوده است. نازی در افغانستان میگن که طالبان 20 سالی پیشرفت افغانستان را از بین بردن. 20 سال افغانستان مکتب ساخت، جامعه ساخت، دولت ساخت، حقوق زن ایجاد کرد، حقوق آزادی های انسان ایجاد کرد. این طالبان اومدن همش برباد شد. افغانا گریه میکنن میگن که 20 سال مهنتمون رفت، ولی در اینجا اگر بیاید 100 سال مهنت از بین میره، نه 20 سال. ما در این 100 سال یک جامعه شدیم که حقوق داره، آزادی داره، زندگی متمدن داره، دانشگاه داره، علم داره، فرهنگ داره، صنعت داره. بنابراین اگر گروه افراطی تفکری جا غالب شود، نه تنها 20 ساله، 100 ساله این کشور باز میسوزد. بنابراین وقتی که میاد به حقوق و آزادی های همه ما تهدید میکند، به ساخت دولت داری، به طرز زندگی آزاد تهدید میکند، ما باید این خطر رو از اون سطح ابسترکت و نامعلوم که همین خطر داره به دولت، به امنیت، به کشور، این گپای کلون که تأثیر ندارن، از همینا گذشته باید درست فهمیم که این خطر به همه دارد. این خیلی نیست که دولت در خطر داره، دولت یک چیز ابسترکت یعنی یک چیزی حس کرده نمیشه، نامعلوم. این هم شما دوون که شما و اکستریمیزم به دولت و ملت خطر داره، او خدا تاثیر نمیکنه. ولی اگر که به همین خود دینم خانمی در پیشش داریم، خیلی که یک نوار گذاشتم در اینترنت از یک صحبت کونه بسیار بالاش بحث است. من اونجا گفتم که ما امروز 300,000 زیایی داریم، 300,000 نفر. حالا البته مفهوم زیایی این یک درجه بلند اینتلکت و معرفت و شخصیت و موقع انسان است، ولی از روی نقش، از روی رولی که بازی کرده شده، نه از روی سطح. کاش اگر این 300,000 اگر از روی معرفتش زیایی می بود، این دنیا گلستان میشد. منظور اون که از روی نقشی که اجرا میکرد. مثلا بینید ما 130,000 معلم مکتب میانه داریم، میوزیر 130,000 نفر، خیلی زیاده است. حتی معلمای تعلیم مهنت، معلمای تربیت جسمانی هم معلومات عالی دارند. یعنی 130,000 نفر. ما حدود 60,000 نفر کارمندی ساحه علم و معارف داریم، یعنی در اکادمی ها، اینستیتوت، مکتب های عالی، شعبه های معارف، شعبه های علم. 60,000 نفر که اکثرش عنوان دارد. ما قریب 50,000 نفر کارمند ساحه فرهنگ داریم، بخش های گوناگون، کلوب و تئاتر و شعبه و انسامبل و همه هنرپیشه و همه همین. ما 12,000 نفر دوملو داریم. من منظورم دوملو میگن در مقابل زیایی نمیگذارم. من برعکس گفتنیم که این دوملوهای حنفی معتدلی که اونا هم وظیفهشون حفظ این ثبات و امنیت است، اونا هم وظیفهشون حفظ جامعه و تربیه مردم است. یعنی اونا هم بخش نیروی ملی من گرفته شده، نه در مقابل زیایی.
12,000 دوملوزی در اینترنت چند کس بسیاری از کجا افت از 12,000 دوملو. ما فقط 4,000 مسجد جامع داریم، مسجد داریم. همین 4,000 مسجد 4,000 دوملو هست یا نیست؟ اما مسجدهای جامع ده چند تایی دوملو هست، با مؤذن داره هر مسجد. همین خودی فقط کارمندای رسمی شدن 8,000 هست. باید 3-4,000 دوملوی داریم که اونجا کار نمیکنن، خودمی مسجد نیست. شام بابا و قاری بابا و حاجی بابا زیاد. خلاصه منظورم که 12,000 دوملوی داریم که اونا هم باید در حفظ ثبات و امنیت و وحدت سهم خود را گذارن در مقابل گروه‌های افراطی. ما 25,000 بیشتر خدمتچی دولتی داریم. خدمتچی دولتی نه مثل معلم ها، مثل کسایی که در صف پیش کسایی که در اداره ها کار میکنن. یعنی من خدمتچیانی نهادهای قدرتی در نظر ندارم. اونا زیادن، اونا وظیفه‌شون در همون میدان مبارزه کردن است، اونا کار خود رو کرده استادن. منظوری من خدمتچیانی غیر نظامی ملکی گرجدنی که در وزارت اداره‌های گوناگون دولتی، حکومت‌های محلی، شعبه‌های گوناگون هستن. حدود 25,000 خدمتچی دولتی داریم و ما چند صد هزار دیگه دانشجو داریم که اونا مکن آینده فکری و پتانسیل معنوی و ذهنی همین جامعه حساب میشن. جمع ما قریب 500,000 نفر آدمی داریم که به واسطه با علم، فرهنگ، سیاست، اداره کنی، تربیت، ذهن مردم مشغول است. این خیلی پتانسیل بزرگ است. اما وقتی که به جامعه نگاه میکنیم، وقتی که در فضای اطلاعاتی نگاه میکنیم، کجا دارم اینو؟ من جرأت ندارم، حقوق ندارم که فکری شخصی کسی را ارزیابی کنم. مثلا که من میو شیشتن میو بی طرفم، خیلی نمیگم. ما فضا رو بررسی کردن در حقوق داریم، ولی وقتی فضای اطلاعاتی رو بررسی میکنیم، من با باوری میگم که حتی 1% همین اهل زیان در مبارزه با افراطگرایی اشتراک نمیکنند. حتی 1%. اگر 1% همین اهل فرهنگ و زیایی که ما نام بردیم همین به صحنه مبارزه اطلاعاتی برآمده افراطگرایی را، خطرهای آن را محکوم کند، پیشگیری کند، مردم را هدایت کند، همین 1%ش میشه 3,000 نفر. اگر 10%ش براید چند میشه؟ 30,000 نفر. شما تصور کنید اگر 30,000 نفر در همین جامعه همه روزه در همین فضا موقعش گیرد در برابر ثبات، امنیت، وحدت، دولت و نگذارد که اندیشه افراطگرایی در فضای اینترنت، در فضای اطلاعاتی غالب شود، این 30,000 نفر به صحنه براد و افراطگرا نامش گم میشه در بین او. ولی چون همه خاموشن اونا مشهور میشن. چون همه بی‌طرفی میکنن اونا چی میشن؟ بعد میشن ستاره اینترنت. بنابراین من اگر اجازت با یک لحنی بسیار با التماس، با درد میگفتم که ای معلمی بی‌طرف مثلا که شاید درس داری، شاید وقت نداری، شاید مشکلات داری، مثلا اگر هوشیار نشوی میآیند مکتبت میبندن، از این بدتر میشه. کنی مکتبای کابل هم خیلی میشه گفت ای استادانی محترم دانشگاه که مشغول درس، امتحان، زشوت، کمی وقت باید به همین خطر پیشگیریش گذاره، وگرنه میاد دانشگاه میبندد. کنی استادای دانشگاه کابل، کنی استاداش دی در خارجه اینترویو داشتن، مصاحبه به با رادیو و تلویزیون که چخیل بود و چخیل شد. کنی دانشگاهش یا اهل علم، میگیم ای اهل علم که مشغولی تحقیقاتی، مشغولی مهنت احترام میکنیم، ولی اگر سهم نگذاری در مبارزه با همین خطرها میان اینستیتوت تا میبندن، کتاب تا منع میکنن، ما میرم اگر انتظاری. یا که اهل ادب، شاعران، نویسندگان، کسای بسیار مقدس محترم که مشغول ایجاده،
اگر همین خیلی بی‌طرف استیم میایم برافته هو از خارجه شعر ای وطن در و غریب و غریب مینویسیم، مگر همون انتظار میشه. بنابراین تو که دوملوها این دوملوهای ببینید، این دوملوهای افغانستان شو فکر که دوملوهای افغانستان که همش گرخته، حتی این رئیس شورای علماش از خارجه گپ میزنه وزیر، چون که اینا هم دوملوها هم قبول ندارن. بنابراین هم دوملوهایی که بی‌طرفن یا که خاموشن یا گپ نمیزنن یا میان مسجدت میگیرن، منبرت میگیرن، مذهبت از بین میبرن، بنابراین نمیشه که این خیلی بهتره. یا که بگیم هنرپیشه های بی‌طرف میان تئاتر تا میبندن، هنرمندانی بی‌طرف میان اسبابای موسیقی تا میسوزن. همین در کابل این هفته همه دوتار و دنبره و ارغمانیه را جمع کردن، آتش زدن، با همه ارتیستا را قطار کردن که توبه کن. میکروفون مونده است، ویدیو کرده که کنی توبه کن. این امیر نمیبینه همین حافظی که خونده گشت است. یک لحظه وقت چه صرف کنه که در مبارزه با نمی. بنابراین ورزشکاری بی‌طرف مثلا ما دیدیم این قرار آخری طالبان چی بود؟ فوتبال و بوسکشی رو منع کرد. ولی یک فوتبالیست ما میگه که یک دقیقه برای مبارزه با همه خطرها وقت تصرف کن، فکر میکنه که با او دخل ندارد. اینا مثلا اومد فوتبال و حکمش داد که گناه منع کرد. یا که زن و دخترای بی‌طرف، این دخترایی که همچه گبز سوده، تصور کن که میآید هم گروه از خانه برآمدن اجازت نداره دیگر. این همی دخترای کابل برای دانشگاه زور گریه میکنن و همین کار 100% شدنی است. یگان افسانه نیست، این همی از دریا و طرف شده استوده است. و یک دوستی بسیار بزرگ من دارم، نامش ایجا نگیریم، استاده همین قدر زیدی همین حکومتی غنی مبارزه میبور میگفت که به ما همین 40% داده، باید 45 میداد، باید 50 میداد. اخیر امو را چپه کرده، خودش خیانت کرد، گریخ یا مسئله دیگر. انا که واسه گروه افراطگرایی آمده است و گریخته است در دوشنبه، واسه دیگه 40% نه، همین 1% هم نه، تو قدمش به افغانستان مونده نمیتوند. ولی میگه که همو غنیه بسیار سخت میگرفتیم که 40% نه و با ما 45% بوده. واسه ما افغانستان همین نامش گریه میکنن. او استادی دانشگاه بود، او زیایی بود، او مبارزه میکرد با برای دموکراسی آزادی نمی چی، ولی واسه اینجا گریه میکنه که اگر یک بار ما افغانستان بینم همین خوکش چشم. بنابراین چی میشه؟ همین بی‌طرفی همین خطرناک است اگر خطری اساسی در نکنیم. بنابراین در جنبه چی میگم، نوار من موندن چند کس در تگش نیست که این لایک میخواهد، این لایک طلب کرده است. نه، اصلا لایک نمونه، در همین من لایک نمونه، بلکه هوشیار شوید برای خود، برای منفیت. ما لایک چکار میکنیم؟ من بلوگر نباشم، خیلیتش نیست که اینا لایک میخوایی، اینا یک پچکه لایک، یک پچکه نه. ما هیچی نمیخواییم، من فقط همچون درد، همچون مسئولیتی کسبی، چرا مسئولیتی کسبی؟ بینید این همه اپیدمیا شد، یک سردختری بیمارستان ابن سینا یا یک دختری استاد امریکا بودن علوی، هر روز در تلویزیون میبرد میگفت برادرو اپیدمی کرونا ویروس اومده، من اینا نخوره، اینا کنه، ماسک پوشه، چیکار کنه. او دکتر است، او مسئولیت دارد که در وقت اپیدمیا برآمد کنه، گپ زند. همین سیاست شناس هم همین خیلی است، همین سیاست شناسی که در وقت خطر برآمده گپ نزنه که ای برادرو، ای حافظو، ای هنرمندو، ای سیاستمدارو، ای ادیبو، هوشیار شوید. نمیخه خطری که در کابل آمد، ای دریام یک شب در ایسو میگذرد، بی‌طرف نباشید. همین را نگوید اگر او سیاست شناس نیست دیگر، او هم عنوان و عنوانش بیکار، مثل دکتری که در دوره اپیدمی خواب شینه مردم کسل شود، هم خیلی شد. بنابراین اینجا مسئولیتی کسبی است، نه اینکه لایک خواهیم از یکون کس. اصلا لایک نمونید، بلکه خودتون خیلی
کاری مسئولیتتون اجرا کنید و دیگر برای این کار حکومت رو هم دوست داشتن شرط نیست. یعنی چند کس نوشته است که این حکومت همون نقض نبینیم برای می دستگیری. حکومت رو نقض نبینید. اینه من در یگان نهادی حکومت کار نمیکنم. حکومت آدما است، وزیری است که ممکن سیاستش نادرست است، رئیسی است که ممکن رفتارش دوست داشتن نمیشه. دوست داشتن حکومت مجبوری هم نیست، شرط هم نیست. سخن درباره دولت، وطن، امنیت، ثبات، ارزش‌های ملی، بود و نبود این ملت و در آخر درباره زندگی آسایشته و کسب و کاری هر یکی ما رفته ایستاده است، نه درباره دوست داشتن یا نداشتن حکومت. بنابراین اینجا موقع شهروندی هر یکی ما مهم است. اگر ما خودمون با درک درست خطری گروه ها رو درک کرده در برابر اون موقع شهروندی گیریم، نه بس از جای کار، حکومت، مقام، انا او میشه شهروندی آگاه. انا این هدف اساسی است و من بار دیگر در جنبش گویم که من نسبت اهل ضیا فرهنگ به احترامی نمیکنم. ما چیزی داریم در جامعه همین اهل ضیا است. اینو مغز ملتن. ما مغزی کدامش تفتیش نکنیم که به طرفه. من فضا رو در نظر دارم که در فضای اطلاعاتی اگر فعال باشن، موقع ملیشون اظهار کنند، همه رو ملت رو در گرد اندیشه های ملی، ثبات، امنیت، وحدت، دولتداری متحد کنند، گروه افراطگرایی به این جامعه رخنه نمیکنند.